گلچین هفته. شنوندگان عزیز، سلام. دومین برنامه گلچین هفته را آغاز می‌کنیم. چنان که در برنامه پیش گفتیم، هر هفته گزارشی از کارهای تازه تولید موسیقی رادیو را همراه با گفتگویی با آهنگسازان، شاعران، خوانندگان و نوازندگان به سمعتان می‌رسانیم و جا به جا مناسب وقت از کارهای خوب گذشته دور و نزدیک یاد می‌کنیم. برنامه هفته گذشته ما را گروه کثیری از صاحب نظران و دلبستگان موسیقی ایرانی پسندیدند و نامه‌ها و تلفن‌های آنان نیروی بیشتری به ما بخشید. باز هم چشم به راه راهنمایی شما هستیم. لطفاً نامه‌های خود را به صندوق پستی 3003 برنامه گلچین هفته بفرستید. نظرات خود را با ما در میان بگذارید. این هفته ترانه قدیمی بوتچین را که به شیدا نسبت می‌دهند با صدای شجریان ضبط کرده ایم. اجرای این ترانه را گروهی از نوازندگان جوان به عهده دارند که به پاس احترام و بزرگداشت آهنگساز و ترانه‌سرای مشهور نام شیدا را برای گروه خود انتخاب کردند. سرپرستی این گروه با آقای محمد رضا لطفی، نوازنده جوان و چیره دست تار است. به ترانه بوتچین با صدای شجریان گوش کنیم. تو دادم دل و دین ای سنم، در همه کس گشته یقین ای سنم، من به تو دوری نتوانم دیگر، جانم دست تو سروری نتوانم دیگر، بیا حبیبم بیا طبیبم، بیا حبیبم بیا طبیبم. هر که تو را دیده ز خود دل برید،
که رخت را بدید تیر غمت چون به دل من رسید همچو بگفتم که همه کس شنید من ز تو دوری نتوانم دیگر جانم بس تو صبوری نتوانم دیگر بیا حبیبم بیا طبیبم بیا حبیبم بیا طبیبم چون تویی امروز مسیحای من حالت جمعی تو پریشان کنی وای به حال دل شیدای من ز تو دوری نتوانم دیگر جانم از تو صبوری نتوانم دیگر بیا حبیبم بیا طبیبم بیا حبیبم بیا طبیبم. یکی دیگر از گروه‌هایی که با تولید موسیقی رادیو همکاری دارند، گروه هنرمندان وزارت فرهنگ و هنر است که به سرپرستی فرامرز پایور تاکنون کارهای بسیار جالبی عرضه کرده است. از جمله ترانه چشم نرگس است که قبلا آن را در برنامه شماره 102 گلهای تازه شنیده اید. خواهم که بر زلفت هر دم زنم شانه هر دم زنم شانه ترسم پرید
پریشان کند بسی حال هر کسی چشم نرگست مستانه مستانه خواهم برم رویت هر دم کشم بسمه هر دم کشم بسمه ترسم که مجنون کند بسی مثل من کسی چشم نرگست دیوانه خواهم که بر چشمت هر دم کشم سرمه هر دم کشم سرمه ترسم پریشان
سبز مستانه خواهم که بر رویت هر دم زنم بوسه هر دم زنم بوسه ترسم که نالان کند بسی مثل من کسی چشم نرگسی جانان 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 جان ما شد روح و روان ما شد. حالا بعد از شنیدن ترانه چشم نرگس با صدای گرم شجریان به سراغ ارکستر پاپ رادیو تلویزیون ملی ایران می رویم. هفته گذشته ارکستر پاپ ترانه تازه‌ای با صدای خانم گیتی اجرا کرده به نام عشق تازه. آهنگ این ترانه از بهمن پیک آزادی و شعر آن از آذر صرافپور است. این آهنگ را آندرانیک برای ارکستر پاپ تنظیم کرده است. عشق تازه با صدای خانم گیتی. چشمات بی فروغه وقتی عشق تو میبینم مثل حرفات یه دروغه وقتی که حرفی نداری
گفتن رو لبامون نمیپیچه گرم و شیرین زیر گوشه ها صدامون وقتی که حرفی نداریم واسه گفتن رو لبامون نمیپیچه گرم و شیرین زیر گوشه ها صدامون کبوتر همیشه رام تو باشم با وجود شوق پرواز باز روی بام تو باشم وقتی که بین من و تو سایه دوری نشسته راهی برگشتی نمونده همه پل ها شکسته همه پل ها شکسته میخوام از این جا برم من به یه جای بینشونه که غم و خاطره تو هیچ به یاد من نمونه شاید اونجا شب و روزم رنگ شادی بپذیره شایدم یه عشق تازه جای خالی تو بگیره شاید اونجا شب و روزم رنگ شادی بپذیره شایدم یه عشق تازه جای خالی تو بگیره گریز نام شعری است از سایه که فریدون شهبازیان آهنگی بر روی آن ساخته و نادر گلچین آن را با ارکستر بزرگ رادیو تلویزیون ملی ایران اجرا کرده است. از هم گریختی بن نازنین پیاله دلخواه را دری برخواه دیدار ما که
که اون همه شوق و امید داشت، اکنون نگاه کن که سراسر ملال گشت. اون عشق نازنین که میان من و تو بود، دردا که چون جوانی ما پایمال گشت، دردا که چون جوانی ما پایمال گشت. اجرای کامل این آهنگ را در برنامه شماره 157 گلهای تازه خواهید شنید. کار تازه دیگری که از ارکستر بزرگ رادیو تلویزیون ملی ایران داریم، ترانه است از آقای عبدالله ملک با صدای خانم همیرا. این آهنگ را استاد جواد معروفی برای ارکستر تنظیم کرده و شعر آن را خانم هما میرشاه ساختند. ترانه بی نهایت با صدای خانم همیرا.
خانم همیرا کار هنری خود را با آهنگ‌های زیبای آقای تجویدی آغاز کردند که از آن جمله ترانه معروف صبرم عطا کن و پشیمانم را میتوان نام برد. ترانه پشیمانم در سال 1346 اجرا شده است. شعر این ترانه را آقای بیژن ترقی ساختند. اگر با دل مهربان تو من بی وفا شده ام، پشیمانم اگر غیر تو در جهان به کسی آشنا شده ام. پشیمانم امیدم تویی، ناامیدم مکن، جز تو یاری ندارم. سحر شد بگو با کدام آرزو سر به بالین گذارم. به عشقت قسم، بر دو چشمت قسم، جز تو گر با کسی هم نباشده ام. پشیمانم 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 پشیمانم. چرا پشت پا بر جهان نزنم، به دست خدا تش به جان نزنم. بگو با همه بی پناهی خود چرا شعله بر آشیان نزنم. عهدی که با چشم مست تو بستم، دیوانگی کرد
خدا داند جز تو گر با کسی هم نباشده ام پشیمانم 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 چشمت قسم جز تو گر با کسی آشنا شده ام پشیمانم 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 با مرشد مرادی در جشنواره توس آشنا شدیم. صدای گرم و گیرا، آشنایی با اثر جادویی ریتم و اعتقاد و ایمان به آیین‌های پهلوانی و مردانگی که امروز آن را به نام موسیقی زورخانه می‌شناسیم، کار مرشد مرادی را مشخص و ممتاز می‌کند. در اینجا قسمتی از برنامه‌ای را که مرشد مرادی در استودیوی رادیو ایران اجرا کرده است می‌شنوید. یک ذره ایران نفروشیم
خورشید آری نفروشی که این خاک گران است. ما مردم ایران به جز ایران نشناسیم. ما مردم ایران به جز ایران نشناسیم. گر ساعت ملک دیگران با جانان است. آی برماست که در راه وطن جان بفشانی. اکنون که ز غم ما می وطن اشک کشانم. در هفته‌های آینده با مرشد مرادی بیشتر آشنا خواهیم شد. ترانه دیگری را که میشنوید از ساخته‌های اکبرپور است. شعر این ترانه را آذر صرافپور ساخته و فرهاد فخرالدینی آن را برای ارکستر تنظیم کرده است. ترانه تا کی بمانم با صدای سیما بینا. تا کی تو با این مهربانی سوی سرابم می‌کشانی؟ تا کی دل خوش باورم را در انتظارت می‌نشانی؟ تا کی به جادوی کلامی عاشقانه دل خوش کنم در این زمانه من مرغ دستان بودم همیشه. تا کی فریبم میزنی با آب و دانه دوری از این تردید و غم کی میتوانم در سایه آشفتگی تا کی بمانم. تا کی بگو تا کی بگو تا کی بمانم در پشت دیوار مخدوم خاموش دورم کن از این روزنه مشهور شاید کنم شامل خریدن را فراموش. دوری از این تردید و غم که میتوانم در سایه آشفتگی تا کی بمانم. یا در دیار آشنایی دیگر نمان با قلب سنگی، یا آن که بگذر از دورنگی
سیما بینا را به نام اجرا کننده خوب ترانه‌های محلی ایران می‌شناسیم. امروز اجرای تازه‌ای از ترانه دلبر داریم که سیما بینا با همکاری هنرمندان وزارت فرهنگ و هنر به سرپرستی فرامرز پایور در رادیو ایران اجرا کرده است. فندان را به صحرا بردم هی هی کنم از بلندی بنگرم بالای آن سرو سهی از جفای او شکایت کنم با یعنی کنم سروی به بوستان گل در گلستان لیلا جان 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 لیلا من تو را قربان لیلا جان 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 لیلا من تو را قربان
تو از برام دوری دل در برام نیست دلبر هوای دیگری هم در سرم نیست دلبر خدا میدونه که از هر دو عالم دلبر تمنای دیگر جز دلبرم نیست دلبر ای دل بلایی دلبر بالا بلایی دلبر در انتظارم که از درایی دلبر درخت بید بودم در کنج بیشه دلبر تراشیدن ماره باز در به تیشه دلبر تراشیدن ماره قلیون بسازن دلبر که آتیش بر سرم باشه همیشه دلبر ای دل بلایی دلبر بالا بلایی دلبر در انتظارم که از درایی دلبر بیا از درا که شاد گردم دلبر به قربون قدم بالای تو گردم دلبر به قربون قدم بالات نچندم دلبر به قربون صدای پای تو گردم دلبر ای دل بلایی دلبر بالا بلایی دلبر در انتظارم که از درایی دلبر شنوندگان عزیز تا هفته دیگر خدا نگهدار.